یکی از خوشمزه ترین مدل های بادمجون شکم‌پر این مدل ناردونه که ما به این روش درست میکنیم. اول از همه بادمجونا رو راه راه پوست کنید، نمک بزنید، بذارید چند ساعت بمونه تا ترخیش گرفته شه. حالا سرخش کنید، پیاز و گوشت و ادویه و ربع گوجه هم تفت بدید، داخل شکم بادمجونا رو باهاش پر کنید. دوباره پیاز داغ درست کنید، انارا رو بریزید، یه مقدار تفت بدید. اگه انارتون ترشه یه مقدار شکر بزنید. حالا بادمجونا رو با انار غرق کنید و بذارید با شعله ملایم نیم ساعت دیگه بمونه تا مزه ها به خورد هم بره و بادمجون نرم و لطیف بشه. نوش جانتون.